توی این ویدیو قراره با هم دیگه آموزش این کیف فانتزی پنگوئن شکل رو ببینیم که حین آموزشش قراره یاد بگیریم که چجوری این بافته طرحدار رو ببافیم، یعنی اصولش رو یاد میگیریم. مرسی بابت حمایت قشنگتون. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این کیف احتیاج داریم به 3 رنگ مروارید، مشکی، سفید و زرد. مروارید مشکیمون سایز 10، پلاستیکی هم هست، تقریبا 75 گرم یا حدوداً 202 عدد مروارید مشکی میخوایم سایز 10 و مروارید سفیدمون تقریبا 25 گرمه که اینم سایز 10 و پلاستیکی هم هست، حدوداً میشه فکر میکنم 78 عدد مروارید پلاستیکی سفید سایز 10 و 18 عدد مروارید زرد، حالا سایز 8 یا سایز 10 فرقی نداره، و نخ ماهیگیری شماره 7. خیلی خب بچه ها، برای شروع ببینید این کیفیه که قراره ببافیم ما هم دیگه، کیف گوگلی فانتزی. حالا برای این کار ما فعلا دست و پاهاشو این چارت ها رو در نظر نگیریم. ما قراره الان این قسمت و این قسمت رو ببافیم و بعد به هم دیگه وصلشون میکنیم. فعلا پس یعنی قراره اینجا این شکل صورتش رو بقولید، بدنش و صورتش رو ببافیم. یه مقدار نخ بردارین. خب یه مقدار نخ شماره 7 برمیدارم و الان ببینید ما وقتی میبافیم از اینجا شروع میکنیم دیگه. خب ردیف اول همیشه چجوریه؟ شما داخل نختون واسه بافته 4 تایی باید 4 تا دونه نخ بندازین. اینو که دیگه میدونید. خب برای این کار ببینید الان ما تو این خونه 4 تایی اول، این اولین خونه‌ای که قراره ببافیم، 2 تا مشکی داریم و 2 تا سفید. الان قراره 4 تا دونه مرواریدمون رو با هم دیگه بندازیم داخل یه نخ. اول ببینیم بعد 2 تا دونه مشکی بندازیم و 2 تا دونه سفید. 2 تا دونه مشکیتون رو بندازین و 2 تا دونه سفید. آخری رو نگه میداریم و با سر دیگه نخ میبافیم. ببینید شد دقیقاً همین. حالا ادامه کار چجوریه؟ ببینید، بذارین اینو بذارم. ادامه کار اینجوریه که الان توی ردیف اول خونه دوم چجوریه؟ بعد توی ردیف اول به جز خونه اول خونه بعدی معمولا اینجوری بود که یادتون باشه داخل یه نخمون یه دونه، داخل یه نخ دیگه‌مون یه دونه و با یه دونه مروارید مشترک می‌بافتیم. الان پس با توجه به این اوصاف چه شکلی باید خونه دوم رو ببافیم؟ داخل این نخ مروارید مشکی میندازیم، داخل این نخ مروارید سفید و بعد با یه دونه مروارید سفید می‌بافیم. نکنیم داخل این نخ یه دونه مشکی و داخل اون یکی نخمون یه دونه سفید و با یه دونه سفید میبافیم. بافت که نکات بافت همونه، فقط شما چون این شکلی الان رنگ ها متفاوته باید ببینیم که هر خونه چه شکلیه مهره هاش. الان نگاه کنین دومین خونه هم نگاه کنین دقیقا همینه. دومین خونه هم که این خونه باشه تشکیل شد. خونه سوم رو با هم دیگه بگین. شما هم الان من دارم میگم شما هم بگین. الان باید توی نخ راستم این نخ چه مرواریدی بندازم؟ منتظرم بگید. دقیقاً مشکی. توی نخ سمت چپم چی؟ دقیقاً سفید. و حالا با یه سفیدم میبافیمش. فهمیدین؟ پس الان داخل این نخ مشکی میندازم، این نخ سفید و با یه سفید میبافم. به همین راحتیه. نقش اگه کیفایی که میبینین داخل اینترنت بخوایم ببافین، همین اصول. فقط باید بتونین ببینین که چه شکلی این بافت انجام شده، چه ترتیبی بندازین داخل نختون، همین مهمه.
اینم از خونه سوم. میبینین خونه سوم هم تشکیل شد. الان رسیدیم به خونه چهارم. خونه چهارم چه شکلیه؟ دوباره همین روتین دو تا خونه قبله، یعنی داخل نخ سمت راستم یه دونه مشکی، داخل نخ سمت چپم یه دونه سفید و با یه سفید مشترک میبافم. خونه چهارم هم تشکیل شد. میبینی؟ الان رسیدیم به آخرین خونه از ردیف اول. آخرین خونه از ردیفای اول چجوری بافته میشد؟ باید هر سه تا دونه مرواریدتون رو مینداختین داخل یه نخ. برای همین الان باید ببینیم که ترتیب این سه تا دونه مروارید رنگاش چه شکلیه. الان این خونه آخرمونه دیگه، ما تا اینجاشو بافتیم که این یه دونه مهره باشه. میبینی؟ برای این کار ببینین الان که ما تا اینجا رو داریم، الان پس بعد این سه تا دونه مهره رو بندازیم. این سه تا دونه رو چجوری میندازیم؟ باید هم بیاد بالا. خب باید بیاد بالا که این ردیف بعدی بافته بشه. پس باید نخمون رو بندازیم داخل این نخ، مهرامون رو بندازیم داخل این نخ که نخمون بیاد به سمت بالا که ردیف دوم رو میخوایم ببافیم. یادتون میاد همیشه میگفتم که فرق نداره داخل ردیف آخر، یعنی خونه آخر ردیف اول کدوم نخ مهراتون رو بندازیم. میگفتم فرق نداره، یا ستا رو بندازین داخل این یا ستا رو بندازین داخل این، یکی فرق نداره. ولی اینجا چون ترتیب رنگ داریم مهمه که ستا نختون رو میندازین ستا مهرتون رو میندازین داخل کدوم نخ و نختون از کجا قراره ادامه پیدا کنه. مثلا من الان اگه این سه تا دونه مهرم رو بندازم داخل این نخه، خب نخم میاد این ور، یعنی من کارمو باید از اینجا ادامه بدم که اینجا که اصلا به درد من نمیخوره، بعد برگرده بیاد این بالا. پس سه تا دونه مهرم رو باید بندازم داخل این یه دونه نخم. حالا به ترتیب چه شکلی؟ ببینید از همینجا ببینین، نگاه کنین، مشکی مشکی و سفید. الان این ترتیب نخاتون داخل این چه شکلی باید باشه؟ یه دونه مشکی بندازین، دوباره یه دونه مشکی و یه دونه سفید. مشکی مشکی و با یه دونه سفید رو نگه میدارم و با سر دیگه نخم میبافم به این شکل. میبینین نخم به این شکل برگشت بالا به این سمت که من ادامه بافت رو برم. میبینین؟ حالا دیگه باید به این سمت برگردونیم چون دیگه از این به بعد همون روتین همیشگیمونه که نخ پایین میره داخل مهره کناریش و 2 تا دونه مهره وارد نخ بالا میشه. حالا برای ادامه کار ما اینجاییم دیگه. الان میخوایم این خونه رو ببافیم. برای بافت این خونه ما الان واسه شروع ردیف جدید باید 3 تا دونه مهره برداریم بندازیم داخل نخمون. داخل کدوم نخمون؟ این نخمون که به سمت بیرونه. ترتیبش چجوریه؟ میستم که شما بگید. الان من داخل این نخه به سمت بیرونم، 3 تا دونه مهرم رو به چه ترتیب بندازم که بافتم بشه این شکلی؟ منتظرم بگید ببینم. آفرین. مشکی، سفید و سفید. داخل این نخم که به سمت بیرون کاره به ترتیب یه دونه مشکی و 2 تا دونه سفید میندازم. یک، دومی رو نگه میدارم و با سر دیگه نخم میبافم به این شکل. بذاریم بهتون نشون بدم که همون شکلی شده. میبینیم؟
دقیقاً مطابق بافت اصلی. الان اینجا دوباره ما باید چجوری ببافیم دیگه؟ همون روتین همیشگیمون. یعنی چی؟ نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین، از این مهره به این شکل. حالا باید داخل نخ بالامون 2 دونه مهره بندازیم. چه رنگی باید بندازیم؟ میبینین ما الان این خونه رو میخوایم ببافیم. اینو که با اون یکی الان یعنی این 2 دونه مهره رو میخوایم اضافه کنیم که رنگاشون سفیده. دیگه تا خونه آخر این ردیف همه رو باید سفید بندازیم. میبینیم که همه تا خونه آخر که این باشه فرق داره با بقیهشون. همه یعنی نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد کنین و 2 دونه مهره داخل 2 دونه مهره سفید داخل نخ بالا بندازین و ببافین. من همینجور میبافم تا برسیم به خونه آخر. خیلی خب بچه‌ها، رسیدیم به خونه آخر. خونه آخرم دوباره باید نخ پایین رو از مهره کناریتون رد کنین به این شکل. حالا ردیف آخر از هر خونه آخر از هر ردیف رو خب به جز ردیف اول چیکار میکردیم؟ 2 دونه مهرمون رو باید مینداختیم داخل نخ پایینمون به جای نخ بالامون که نخمون برگرده و ادامه کار رو بدیم. الان پس به جای نخ بالا باید بندازیم نخ پایین. خب الان ما اینجاییم. باید الان تنها تفاوتی که اینجا داره چیه؟ این 2 دونه مهره است. یعنی نگاه کنین این 2 که هست از این خونه، پس ما باید این 2 مهره جدید رو بندازیم. قرارم هست توی نخ پایینمون بندازیم. پس باید ترتیب مهرهامون چه شکلی باشه؟ بله، مشکی اول بعد سفید. اگه میخواستیم بندازیم داخل نخ بالامون چه شکلی بود؟ اول سفید بعد مشکی. خب پس ما الان داخل نخ پایینمون یه دونه مشکی به ترتیب و یه دونه سفید میندازیم. یه مشکی و یه سفید. و با هم میبافیمش. میبینین؟ الان 2 ردیف و قشنگ کپ این کیف بافتیم با هم دیگه. ردیف سوم هم دوباره شروع یه ردیف جدیده. یعنی باید داخل نخه که به سمت بیرون کار هست 3 دونه مهره بندازیم. و به چه ترتیب باید باشه 3 دونه مهرمون؟ دقیقاً دارین روی تصویر میبینیم. یعنی اول مشکی، سفید و بعد سفید. اینو که داریم از این خونه. پس یه دونه مشکی میخوایم، یه دونه سفید و یه دونه سفید. به ترتیب داخل این نخمون که به سمت بیرون هست یه دونه مشکی و 2 دونه سفید میندازیم. سفید و سفید. همین بافیم. میبینین؟ قشنگ همون شکلی شد. دوباره اینجا هم نخ پایینتون رو از مهره کناریتون رد کنین و داخل نخ بالا 2 دونه سفید بندازین تا خونه آخر. خیلی خوب، دوباره رسیدیم به خونه آخر. خونه آخرم که بهتون گفتم باید مهراتون رو به جای نخ بالا بندازین داخل نخ پایین. ما الان اینجاییم. خب این مهره و این مهره از این خونه رو داریم. الان باید این 2 رو اضافه کنیم و باید هم مهرامون رو بندازیم داخل نخ پایین. پس ترتیب اضافه شدن مهرامون چه شکلیه؟ مشکی و سفید. اگه قرار بود داخل نخ بالا اضافه شه اول سفید رو مینداختیم و بعد مشکی. الان پس باید چیکار کنیم؟ یه دونه مهره مشکی و به ترتیب یه دونه سفید داخل نخ پایینتون بندازیم. سفید رو نگه میدارم و با سر دیگه نخم میبافم. به این شکل. میبینیم؟
ردیف سوم هم به اتمام رسید. الان باید بیایم ردیف چهارم رو ببافیم. خب الان واسه شروع ردیف جدید بهتون که گفتم باید 3 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل این نخ که به سمت بیرون کاره. پس الان واسه بافت این خونه 4 تایی که این یه دونش هم داریم دیگه، پس باید این 3 تا رو اضافه کنیم. پس الان باید این 3 تا رو به چه ترتیب به این نخمون اضافه کنیم؟ به ترتیب از همین سمت، از سمت راست. نخمون سمت راسته، به ترتیب از راست. میگم بهتون دقیقا به همین ترتیب باید بندازین، یعنی مشکی، سفید و سفید. مشکی، سفید و سفید. این شکلی میدونم به این شکل. الان قراره این خونه دوم رو ببافم. از خونه دوم همین شکلی که میبینین، بذارید یه لحظه. این 2 تا مهره‌ش رو که داریم، این 2 تا رو، پس باید داخل نخ بالامون این 2 تا رو بندازیم. به چه ترتیب؟ مشکی و سفید. داخل نخ بالا یه مشکی میندازیم به ترتیب و یه سفید و میبافیم. یه مشکی و یه سفید و میبافیم. نگاه کنین چشمش تشکیل شد. حالا برای خونه بعد که این خونه باشه، ما الان این 2 تا رو که داریم، این 2 تاست، پس باید این 2 تا رو اضافه کنیم. ترتیب اضافه شدنش چجوریه؟ یه دونه زرد و یه دونه سفید باید بندازیم داخل نخ بالامون. یه دونه زرد و یه دونه سفید و بعد میبافیم. به این شکل. دیدین؟ الان باید این خونه رو ببافیم. این 2 تا مهره از این خونه رو که داریم، اینهاشن. خب پس این 2 تا رو بعد اضافه کنیم. به چه ترتیب؟ به ترتیب اینکه یه دونه مشکی و یه دونه سفید داخل نخ بالا اضافه میکنیم. نکنین مشکی و سفید. مشکی و سفید و به این شکل. دومین چشمش هم بافتیم. الان رسیدیم به خونه آخر این ردیف. خونه آخرم که بهتون گفتم مهرا رو به جای نخ بالا باید بندازین نخ پایین، که اینو باید حواستون باشه چون تو ترتیب انداختن مهراتون کمک تأثیر گذاره. همینجور که گفتم الان این خونه این 2 تا رو که داریم، پس باید این 2 تا رو اضافه کنیم. نخ مهرامون هم باید بندازیم داخل نخ پایین، پس به ترتیب مشکی و سفید باید اضافه کنیم. مشکی و سفید و حالا میبافیم. بچه من نخم کوتاه شده، خب همینجور که میبینین میرم رد میکنم، میام که با هم دیگه نخ جدید اضافه کنیم. اگه شما که نختون کوتاه نشده که ادامه بدین. من نخم کوتاهه و برم رد کنم که این حالت پیچ خوردگیشم از بین بره با اون سفت شدن باف، و بعد میام که ادامه کار رو بریم. خیلی خب بچه من نخم رو رد کردم. الان نخ جدید برداریم تا این 2 تا ردیف آخر رو هم با هم دیگه ببافیم. نخ جدیدتون رو بندازین این ور، چون با من میخواین ببافین بندازین این ور سمت چپ صورتش. خب
حالا واسه شروع ردیف جدیده. گفتم بهتون یعنی باید 3 تا دونه مهره بندازین داخل این نخ که به سمت بیرون کاره. ترتیبش چجوریه؟ الان ببینید ما از این خونه اینو که داریم، پس باید اینو بندازیم داخل نخمون که ترتیبش چجوریه؟ همینجوری مشکی سفید. یعنی الان داخل این نختون 2 تا دونه مشکی و 1 دونه سفید بندازین. 1 و 2 و اینم از سفیدش. و حالا با سر دیگه نخمون میبافیم. همسرم کنین چون نختون جدیده تا بلند نشه. به این شکل این خونه هم تشکیل شد. الان دوباره باید بریم هم روتین نخ پایین داخل مروارید کناریش و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بندازیم. من نخم رد میکنم تا بهتون بگم. الان ما قراره این خونه رو ببافیم، درسته؟ این مهره و این مهرش رو که داریم. الان پس باید این 2 تا رو اضافه کنیم که هر دو سفیده. هر 2 تا سفید رو میندازیم داخل نخ بالا و میبافیم. همسر و واسه خونه بعد هم دوباره نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد کنید به این شکل. حالا این خونه سوم اینو که ازش داریم میبینید، پس باید این 2 تا رو اضافه کنیم. ترتیبش چه شکلیه؟ داخل نخ بالاتون باید 1 دونه مشکی و 1 دونه سفید بندازین. به ترتیب 1 مشکی و 1 سفید. این شکلی مشکی و اینم سفید. و با سر دیگه نختون هم میبافید به این شکل. میبینین خونه سوم هم تشکیل شد. دوباره نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد کنین و حالا قراره این خونه چهارمیه رو ببافیم که این 2 تا مهرش رو که داریم اینجا، پس باید این 2 تا رو اضافه کنیم. خب که ترتیبش چجوریه؟ ترتیبش نداره چون هر دو سفیده. 2 تا سفید بندازین داخل نخ بالاتون. 1 و 2 و ببافید به این شکل. خونه چهارم هم تشکیل شد. خونه آخر رو هم نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد کنین به این شکل. و چون خونه آخر از ردیفمونه باید به جای نخ بالا بندازیم داخل نخ پایین. پس 2 تا دونه، الان ببینین این 2 تا رو که اینجا داریم 2 تا دونه مشکی باید بندازیم. ترتیبی هم که نداره. 2 تا دونه مشکیتون رو میندازین داخل نخ پایینتون و با سر دیگه نختون میبافین به این شکل. الان رسیدیم به ردیف آخر که این ردیف باشه سر جوجومون. خب الان 3 تا دونه خونه است. ببینید ما اینجا 5 تا دونه خونه میبافیم، اینجا 3 تا دونه خونه است و از اینجا شروع شده. حالا از اینجا هم میشه، ولی خب از اینجا چون به نخ ما نزدیکتر، نخ من بلنده، میخوام با همین نخم این ردیف رو هم ببافم. برای این کار بهتون توی کیفای قبلی هم یاد دادم هر جا که این شکلی بود. الان باید نخاتون که توی این مهره هست رو برسونین به این مهره. خب برای این کار چجوریه؟ الان این نخو از این مهره رد کنین تا برسیم به اون مهره مورد نظر که میشه از این و خود مهره مورد نظر. این نخم که به سمت داخل کار هست رو از این مهرهایی که نشونتون میدم رد کنین تا برسه دوباره به همون مهره مورد نظر بشه. این و در آخر مهره مورد نظر. من اول این نخ به سمت بیرون از کار رو رد میکنم. از این
از این یکی این یکی و از این یکی. خیلی خوب. الان این سر نخمون از این مهره‌ای که میخواستیم رد شده. حالا میریم سراغ این نخ که به سمت داخل کاره. از این مهره از این مهره از این یکی و در آخرم از همین مهره مورد نظر. الان هر دو سر نخمون از همین مهره‌ای که میخواستیم رد شده و آماده است برای شروع بافت ردیف جدید و ردیف آخرمون. الان ببینید توی ردیف جدید ما واسه شروع بعد 3 تا دونه مهره برمی داشتیم مینداختیم داخل این نخمون که به سمت بیرون از کار باشه که این نخه الان اینجا این خونه این مهرش رو که داریم اینجاست. پس این 3 تا دونه مهره رو بعد اضافه کنیم که هر 3 مشکیه، پس فرق نداره. 3 تا دونه مهره مشکی برمی داریم میندازین داخل این نخ که به سمت بیرون از کارتون هست. 1 2 و 3 و با سر دیگه نخ میبافم. این شکلی تشکیل شد. الان نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد کنید. به این شکل. خب الان ببینین میخوایم این خونه رو ببافیم. اینو که داریم ازش. پس باید این دوتا رو اضافه کنیم که هر دو مشکیه، فرق نداره. داخل نخ بالاتون 2 تا دونه مشکی میندازین. 1 و 2 و با سر دیگه نختون میبافین. به این شکل دومی خونه هم تشکیل شد. الان بعد خونه آخر رو ببافیم از ردیف آخر که نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم و اینجا باید مهراتون رو به نخ پایین اضافه کنیم. این مهره و این مهره رو که داریم از این خونه 2 تا دونه مشکی میخواد، ترتیبی نداره. 2 تا دونه مشکی رو برمیداریم و داخل نخ پایینتون میندازیم. 1 2 و با سر دیگه نخ میبافیم. به این شکل صورت و بدن و این چیزای جوجهمون تشکیل شد. الان باید نختون رو رد کنین از کار و تا کارتون قشنگ محکم و ایستا بشه و وقتی که رد کردیم یه دونه دیگه هم از همین صورت ببافیم و بیاین که با هم دیگه به هم دیگه وصلش کنیم و ادامه کار رو بریم.